قاصدک را به حرف آوردم. گفت از دور دست آمده است، چون خیالی به نازکی نسیم مثل مهتاب مست آمده است. گفتم از دل خبر چه آوردی؟ از خبرهای تر چه آوردی؟ گفت آواز عاشقان امروز آبی عشق را معطر کرد. هر کجا ارغوان تازه شکفت، از برایم به غیر عشق نگفت. شبنم باغ بیقراری ما آرزوی سپیده در بر کرد. باز باران ترانه خوان شده است، با غزلهای شادمانه سبز معنی مهربان جان شده است. گفتمش از درخت حرفی نیست، ریشه سیب سرخ شاداب است. گفت شادا در این خزان بلند، ریشه را روشنایی آب است. قاصدک از منت خبر بوده است؟ هیچ دانی دلم چه آشفته است؟ از برنج و ترنج و نارنجم داستانی شگفت میخوانم، هم صدا با سروده نیما تا سرود سپیده میرانم. چشم من این جزیره پاییز پرده در پرده آب میگیرد. با خیالی قشنگ این دل من رنگ یک شعر ناب میگیرد. گفت در جان باغ لاهیجان یک گل بیقرار رویده است، چشم در چشم آسمان سیاه عطر بیدار عشق را چیده است. آن گل بیقرار در غم توست، شاعرا عاشقانه همدم توست.